زن نغمه است از تبار باران که زندگی را در دل خاک می رویاند. او ریشه مهر است در فصل سرد، او ستون امید است در قامت رنج. زن واژه نیست، جهانی است از فریاد خاموش، از صبرهای بی پاداش، از لبخندهایی که اندوه را می پوشاند. و امروز در روز ملی سوئد، سرزمین برابری و صلح، ما به زنانی درود می‌فرستیم که دوشادوش تاریخ برابری را نهادند بر دوش نسل‌ها. سوئد سرزمینی است که به زن صدا بخشید، او را نه فقط مادر و همسر که رهبر، دانشمند، هنرمند و انسان دید. در این خاک آزادی زن آینه است برای آزادی جامعه.